صلى الله عليك يا مولاي يا غريب الأوطان، صلى الله عليك يا مولاي يا شهيد العطشان، صلى الله عليك يا مولاي يا ابن فاطمة الزهراء، هي عبرة كل مؤمن ومؤمنة، هي رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة، سيدنا الغريب ومولانا المظلوم، شهيد كربلاء، مولاي يا أبا عبد الله، أجرك الله بمصاب أمك فاطمة الزهراء، السلام عليك وعلى جميع المستشهدين بين يديك، خصوصا أخيك بالفضل العباس وأختك الحوراء زينب، فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم رحمة الله وبركاته. سون روز و شب چرا از غم، کدام غم؟ غم سلطان کربلا. ارث الحسین، بر حسین مرثیه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بحكام يقومون مقامه لو كان حاضرا في المكان، ولعنة الله على أعدائهم لا سيما فلان وفلان وفلان، السلام على المهدي وعلى آبائه، بقية الله أجرك الله. عرض تسليات داشته باشيم أول از همه چيز خدمت آقا بقية الله العظيم عجل الله تعالى فرجه الشريف.
آقایی که این ایام عزادارند و شال عزای مادرشان صدیقه طاهره صلوات الله علیها را به گردن مبارک دارند. و قطعا اگر او عزادار نباشد هیچ شیعه و محبی نمیتواند اقامه عزا کند. اگر ما عزادار صدیقه طاهره هستیم به عنایات حضرت بقیت الله الاعظم عجل الله تعالی فرجه الشریف هستش و حق اوست بر گردن ما که عزای مادرش را بپا کنیم و برای فرجش دعا کنیم. عرض سلام دارم خدمت تمامی شما حسینیان و فاطمیان عالم، شمایی که تأسی کرده اید بقیت الله الاعظم عجل الله تعالی فرجه الشریف را الگوی خود قرار داده اید و شما هم لباس عزای صدیقه طاهره را به تن کرده اید. خوش به حال کسانی که خلوت و جلوتشون چنین است. خلوت و جلوت اگر یکی باشد، کسی است که خدا به او عنایت کرده است و اخلاص او مورد امتحان و آزمایش قرار گرفته است و سر بلند بیرون آمده است از امتحان. در تقوا، کلام زیبایی که از عزیزان میزد، در تقوا برای شناخت تقوای شخص، برای شناخت ورع شخص، برای شناخت خدا ترسی شخص و بنده کفایت می کند که اگر 24 ساعت افعال او را دیگران هم ببینند نگران نباشد، خود او نگران نباشد که اگر مرا در 24 ساعت، در یک هفته، در یک ماه، طول سنه، طول سال ببینند نگران چیزی نباشد. این شخص متقی است. خیلی آزمایش ساده برای محک تقوا. در احوالات بزرگان چنین آمده است، همونطور که میدونی در برنامه بنای اسم آوردن از بزرگان ندارم، ولی در احوالاتشان چنین آمده است که از ایشان پرسیدن که اگر الان به شما بگویند یک هفته دیگر خواهید مرد، یک هفته دیگر وقت دارید و ملک الموت سراغ شما می آید و اجل جان شما را خواهد گرفت، چه می کنید؟ سوالی است که پسندیده است اگر از خودمون بپرسیم گاهن که اگر الان وقت مردن ما شود چه میکنیم؟ اون بزرگوار جواب داده بودن همان کاری که تمام طول عمرم انجام داده ام انجام میدهم، فرقی نمیکند برای من، آن به آن و لحظه به لحظه در رصد بوده ام، مراقب بوده ام، منتظر بوده ام که اگر الان ملک الموت سراغ من آمد باید چه کنم. خوش به حال این افراد. خلوت و جلوت را عرض میکردم. خوش به حال کسانی که خلوت و جلوتشون یکیه، درون و بیرونشون یکیه. یعنی چه؟ یعنی اگر در بیرون، در خیابان، در محل کار عزادار صدیقه طاهره هستند، در خانه هم عزادارند. در خانه هم حال هوای خانه، اهل خانهشون میدونن که این ایام ایام خاصی است و شما بیننده محترم قطعاً چنین هستید که الان این برنامه رو انتخاب کردید برای دیدن و قصدتون هم از دیدن این برنامه این است که بنشین و قطره اشکی بر مظلومیت صدیقه طاهره فاطمه زهرا صلوات الله علیها جاری کنید و با این قطره اشک مقرب درگاه الهی، مقرب درگاه بقیت الله العظم عجل الله تعالی فرجه الشریف و مورد امضای حضرتش واقع شوید و برای فرج منتقمشان دعا کنید. ان شاء الله که چنینیم و چنینید به عنایت آقا سید الشهدا. همونطور که میدونید اعزه، این شبها راجع به کلمات بیبی دو عالم صدیقه طاهره صلوات الله علیها بر زنان مدینه و گلایه های صدیقه صلوات الله علیها از زنان مدینه و شکایاتی که از مردان مدینه داشتن گذشته است، حرف هایی که بیبی دو عالم زدن، کلماتی که مسلما حتما و قطعا باید شیعیان و محبان بخوانند و بدانند و درایت کنند، درایت کنن، چرا که کلام حضرات اهل بیت تاریخ مصرف ندارد، تاریخ انقضا ندارد، کلام خدا تاریخ انقضا ندارد. یعنی از وقتی که صادر می شود از حضرات اهل بیت صلوات الله علیه مجمعین، از خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله تا ما دام و دهر و قیامت، این کلام صادق است. استدلال می خواهید روایت الحلال محمد حلال الى یوم القیامه و حرامه حرام الى یوم القیامه، تا روز قیامت قابل تبدیل نیست. لا تبدیل لکلمات الله، لا مبدل لکلمات، و این شواهد که بهتر از من میدانید وارد خود بشن. حرف آنجا رسید که صدیقه طاهره صلوات الله علیها فرمودن اگر زمام امور را دست امیر المومن علی ابن ابی طالب گذاشته بودید بماند. ببینید در انتخاب لغت دقت کردم، نه اینکه میدادید،
چون امر ولایت، امر خلافت، امر وصایت رسول خدا صلی الله علیه و آله امری نیست که دست مردم باشد که به او بدهن یا از او بگیرند. اگر می گذاشتید که این ولایت در دست امیرالمؤمنین باشد همان گونه که بوده است، نمی گرفتید به غصب از امیرالمؤمنین، غصب حق امیرالمؤمنین کردند دیگه. اگر میگذاشتید امیرالمؤمنین چنین میکردند و چنان میکردند، تا اینجا که فرمود امیرالمؤمنین کسی نیست که از بیت المال مسلمین و از حقوق مردم بخواهد آنچنان که دیگران برمیدارند بردارد. کفایت میکرد به قل، کفایت میکرد به لقمه نانی فقط برای حیات و لباسی برای پوشش. خیلی متواضعانه که دیشب در این مقام صحبت کردیم و شواهد را در تاریخ آوردیم و شواهد زندگی امیرالمؤمنین انقدر هست که دشمنان هم به آن اقرار کردند، یعنی غیر مسلمانان هم کتاب نوشتن و موضوع کتبشون قرار دادن عدالت امیرالمؤمنین، رفتار و کردار امیر عوالم علی را صلوات الله و سلام علیه. و بیبی دعالم به این آیه استدلال میکنن: ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، سوره اعراف باشد. اگر اهل شهر و اهل مدینه و اهل قریه ایمان داشتن، تقوا داشتن، برکات آسمان بر اونها باز میشد. ببینید یک بحث مفصلی هست، حالا هرچند که بعضی از حرف ها به شوخی یا جدی دست آویز ادعی کوته فکر قرار گرفته است در این ایام، بالاخره آخر زمان است و تشکیک در کلیه امور، کلیه معنویات. پناه به حضرات اهل بیت میبریم، مخصوصا آقا سید الشهدا و قمر بنی هاشم که کلیات معنویات ما دستخوش ریشخند بعضی از خدا بی خبر شده است. البته آنها دشمنی خودشان را می کنند و بعضی هم نتوانستند حق مطلب را آنچنان که هست بیان کنند که باعث خدشه و شبهه‌ای نشود. هر دو را باید رعایت کرد، یعنی در معنویات باید اینقدر قوی بود، اینقدر مستدل حرف زد، چون معنویات نور است و هر کسی که ذره بینا باشد و ذره عقل داشته باشد درک می کند. حالا کسی هست که عقل ندارد و درک ندارد، آن که مجنون است که رهاست، آن که مجنون است که رهاست، و قرآنم به او میگه لکم دینکم ولی دین، برو دنبال کارت به قول خودم. ولی خب بعضا یک سری از امور مفتاح دارد در این عالم، کلید دارد، قاعدتاً چنین است. همانطور که در امور ظاهری و مادی چنین است، در امور معنوی و باطنی هم چنین است، قطعاً این چنین است. اگر کسی دست زیر دست خودش را گرفت، خدا به او اکرام میکند. اگر کسی صدقه داد، خدا به او اکرام میکند، صد چندان به او برمیگرداند، صد چندان به صد چندان. داری لغت و عدد کسرت میگی خیر، روایت عرض میکنم. ببینید صدقات، حالا وارد بحث صدقه شدیم، روایت صدقات رو ببینید، صدقه به چه کسی دادن چقدر بازگشت خیر و نیکی دارد، هم مادن و هم معنوی. و جالبه که بدونید، و جالبه بدونید این خاصیت تشیع است، این خاصیت کلام نور است، این خاصیت کلام حضرات اهل بیت است که صدقه به پدر و مادر را بالاترین نوع صدقه می شمارد. نمیخواد زیاد دور بری برای صدقه دادن، نمیخواد زیاد دور بری. پدر و مادر اگر مستحق، آنها که حق نفقه دارن که سر جای خودش، ولی صدقه به پدر و مادر بالاترین مرتبه را در ثواب و بازگشت معنویات در روایت بیان شده است و در دسترس هم هست، میتونید مراجعه کنید و بخونید. وقتی که دندانه های کلید فتح قفل مادی را چنین گفتند، قطعا در امور معنوی هم چنین چیزهایی وجود دارد و مسلمن عدم الوجدان لا تدل علم الوجود. وقتی که چیزی را من یافت نکردم، دلیل نمیشد که وجود نداشته باشه. تو نمیدانی و کوتاهی و نابینایی، تو دستت نمیرسد، وجود دارد، وجود دارد، خدا لطف میکند. کسی لطف به زیر دست کند، بالا دست او به او قطعا لطف میکند و شواهد تاریخیش زیاده. صدیقه طاهر صلوات الله علیها اشاره میکند که اگر ایمان داشتید و تقوا داشتید، خدا هم برکاتش رو منع نمیکرد، خدا هم برکات رو نازل میکرد، هم ارضیه و هم سمائیه. و
و اشاره. خیلی مطلب زیبایی داریم در پی و امیدوارم که زمان به ما اجازه بدهد میخواییم انشالله بیشتر بر سر سفره ذکر مصائب باشیم انشالله. والذین ظلموا من هؤلاء سیصیبهم سیئات و ما کسبوا. کسایی هم که ظلم میکنن پای ظلمشون رو میخورن. دنیا در کندکاست، دنیا جایی که زود مکافات عمل را میبینند، زود میبینند. و این هم از چیزهاییست که به تجربه حاصل شده است برای همه. دنیا دار مکافات است. وای بر کسانی که هم در دنیا و هم در برزخ و قیامت و عقبا جواب کارهاشون رو باید بدهند. امیدوارم هر جا هستید مهیا شده باشید با تنین کلمات صدیقه طاهره، با نورانیتی که از استماع کلمات حضرات اهل بیت به دست میارید و قطعا و مسلما به زبان الکن حقیر نگاه نمی کنید، با نورانیتی که گنبد مطهر سید الشهدا و این گلدسته هایی که تا عرش کشیده شده است به دل شما می اندازد، دلها آماده است برای شنیدن مصائب و گریه کردن. همونطور که می دونید خدمت بلبل خوش الحانی از خادمین منبر آقا سید الشهدا و مادرش صدیقه طاهره صلوات الله علیه ما هستیم و ازشون فیض خواهیم گرفت. عرض تسلیت داشته باشید خدمت بقیت الله العظم عجل الله تعالی فرجه الشریف با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد. شکر خدا زینب ندید، شکر خدا زینب ندید. السلام علیک یا زهرا، وای من و وای من و وای من، واویلا واویلا، وای من و وای من. میخ در و سینه زهرای من، واویلا میخ در و سینه زهرای من. این غصه علی رو کش، علی رو کش، در وسط کوچه تو را می‌زدن، کاش به جای تو مرا می‌زدن، واویلا به جای تو مرا میزدن. گوشه چشم تو چرا شد کبود، با ویلا گوشه چشم تو چرا شد کبود، با ویلا. فاطمه جان مگر علی مرده بود، با ویلا جان مگر علی مرده بود، و ویلا. السلام علیکی یا زهرا، یا فاطمه یا فاطمه یا فاطمه فاطمه، یا فاطمه، یا فاطمه. خانم جان بسم الله الرحمن الرحیم، یا رحمان و
یا رحیم و یا ارحم الراحمین. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما حاط بك الملك. اللهم يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غناء، ارحم من رأس مالك الرجاء وصلاحه البكاء. يا سابق الأم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ای دوست بیا به درگه حق رو کن، با مهر علی آل احمد خواهی که بهشت جاودان را بخری، با نام محمد دهان خوشبو. چه می شود به دیارم وطن کنی مولا، کبیر خشک وجودم چمن کنی چه می شود که در این بره از زمان و زبور، شب سیاه جدایی حسن کنی مولا. چه می شود که بخوانی از آن صبح زهور ردای عدل فرج را به تن کنی مولا؟ یا صاحب الزمان
چه می شود که بیایی به وقت مردن من؟ مرا به دست مبارک کفن کنی مولای. زهر کسی که گرفتم نشان خانه تو، ز من گرفت نشان از تو و نشان تو. نگار من، عشق من، الهی من، بگو که از که بگیرم شانه خانه تو. این دل اگر کم است بگو سر بیاورم، یا ام کن که یک سر دیگر بیاورم. مولا خلاص از کنم دوست دارمت، دیگر نشد عبارت بهتر بیاورم. مولا خلاصه عرض کنم دوست دارمت، دیگر نشد عبارت بهتر بیاورم. الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب حسنی، فمن دخل حسنی امن من عذابی یا امیر المؤمنین. علی اجدا بر مرد زمانه، علی دریای عشق بیکرانه، علی آینه تقوا و پاکی، علی روح صفا و مرد خاکی، علی شب زنده داری پاک باز است، علی جسم و علی روح نماز است، علی شب زنده داری پاک باز است، علی جسم و علی روح نماز. از هزاران کاخ در عالم، هزاران قصر
سر مستحکم جواهرهای دنیا بگذارال ثروت و درغم هزاران سر هزاران دست هزاران چشم هزاران تن هزاران زلف چون انبر قسم بر آیه اتقر قسم بر سوره کوثر و این قایی که من گفتم و از این گفتگاه بر چر چو بالاتر بابا نمی ارزد به یک مویه امیر المؤمنین حیدر امیر المؤمنین حیدر یا علی آقا جانم اگر فردوس بر روی زمین است همین است و غمین است و همین است فقط حیدر امیر المؤمنین است تمام لذت عمرم همین است که مولایم امیر المؤمنین است استاد ما میگفت خدا حفظشون کنه جا مهدی های توکلی در تهران اینطور فرمودن گفت اگر اومدی وارد حرم ابی عبدالله شدی در کربلا تا گفتی السلام علیک یا ابا عبدالله اگر جوابی نیومد اگر حالت عوض نشد با همون گرد و غبارت برگرد به حرم امیر المؤمنین بگو السلام علیک یا امین الله فی ارضه و حجته علی عباده السلام علیک یا امیر المؤمنین برگرد بیا حرم امام حسین سلام بده جواب سلام اومد باید تعجب کنی یا امیر المؤمنین امیر المؤمنین که تموم شعرای قصر قدیم جدید حال و همه هاج و واجش هستن همه اون کسایی که در مدح و رسای امیر المؤمنین میگن تا الان گفتن هنوز نتونستن امیر المؤمنین رو درست معرفی کنن او 110 در حروف ابجد است در مقام معرفت 100% است یا امیر المؤمنین آقا جانم من ولی مسلمینم امپراتور زمینم حافظ ارکان دینم یار جبریل امینم من غمانم من همینم من امام مشرقینم راست دار عالمینم فاتح بدر و حنینم حافظ فاتح بدر و حنینم نکته آموز حسینم من غمانم من
علی اولی اعلا امیر المؤمنین، یا امیر المؤمنین، چه عالمی است که این شیعه با علی دارد، مسیح هم به زبان ذکر یا علی دارد. آقا جانم، گفتن یا علی بهترین روز برای شما چه روزی بود؟ آقا امیرالمؤمنین فرمودن بهترین روز برای من اون روزی بود که پیغمبر دو صراط و معراج از کوهان شطورا برای من بلندی درست کرد، منو بالای این بلندی قرار داد، تموم مردم رو جمع کرد، دست راست منو بالا گرفت، صدا زد یا اهل العالم اللهم وال من والا و عاد من عادا و انصر من نصر و اخذل من خذلت و قال انا نبیهم فعلی الامیر. یعنی آی مردم، هر که من مولای اویم، این علی مولای اوست. آقا جانم، بهترین روز من علی امروز بود. الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین. آقا جان، یا علی، سوال دیگری هم هست. سخت‌ترین روز، غمگین‌ترین روز برای شما چه روزی بود؟ دن امیرالمؤمنین سرش رو پایین گرفت، اشک تو چشماش حلقه زد. گفتن آقا جان، ما چیزی نگفتیم که شما رو ناراحت کنی. گفت میخواید بدونی سخت‌ترین روز، غمگین‌ترین روز برای علی چه روزی بود؟ سخت‌ترین روز برای علی اون روزی بود که یه دریختن به گردن و دستهای علی ریسمان انداختن، علی رو آوردن جلو در به منزلش، جلوی علی به زهراش جسارت کردن. این سخت‌ترین روز علی بود، غمگین‌ترین روز علی بود. ای کاش علی میمرد و امروز رو نمیدید. یا علی، آقا جان، خدا تنظیم اصل و فرمی کرد، نبی از شرک قطع نسل می کرد، به وقت ارتباط با خداوند علی سیم نبی را بس می کرد. آقا جان، یا علی، پیغمبر اون لحظه ای که داشتن دار فانی رو وداع میگفتن، خود پیغمبر میگه سرم گذاشتم تو دومن امیرالمؤمنین. علی گریه میکرد. در کتاب آتش در حرم اینطور مینویسه، سندش اونجاست، برید ببینید. میگفت دیدم فاطمه یه نگاه کرد به بابا، اونم شروع کرد به گریه کردن. راوی میگه انقدر گریه کرد تا چشماش پر کاسه خون شد. خیلی پیغمبر اینجا دلش سوخت. یا امیرالمؤمنین، اجازه بدید اینطور وارد روزه بشم. در عرب رسمه هر دختری که بخواد به خونه بخت بره، مادر این دختر میاد تا سه شبانه روز کنیزی این دختر رو میکنه، مبادا این دختر کم و کس داشته باشه. فزه خادمه میگه وارد خونه امیرالمؤمنین شدم، عرض سلام کردم، دیدم امیرالمؤمنین رو چهار سوی نشستن، زانوی غم به قلب گرفتن. یا علی، چه شده؟ ایام شادی شماست، چرا زانوی غم به قلب گرفتین؟ صدا زد فزه جان، ما در عرب رأس داریم، هر دختری که به خونه بخت میره، مادر این دختر میاد
تا سه شبانه روز کنیزی این دختر رو میکنه. مبادا این دختر کم و کس داشته باشه. یا علی واضح تر برای ما بگید. گفت بمیرم برا زینبم، الان سه روز عروس شده، بمیرم براش، مادر نداره. یا امیرالمومنین فزه میگفت تا اینو شنیدم اش تو چشمانم باد شد. صدا زدم یا علی خودم میرم کنیزی زینب تو میکنم. اومدم بیرون دوان دوان رفتم به خونه زینب رسیدم، وارد حجره شدم سلام کردم، دیدم بی بی لباس شادی به تن کرده اما داره گریه میکنه. بی بی جان، زینب جان، ایام ایام شادی شماست، چرا دارید گریه میکنید؟ صدا زد زینب جان، چرا ناراحتید بی بی؟ صدا زد فز جان، الان سه روز حسینم رو ندیدم. هم برای حسین، هم برای زینب، هم برادر بوده، هم جای مادر پر کرده. یا ابا عبدالله گفت خودم میرم دنبال حسینت، میگردم میارمش. میگفت اومدم بیرون هراسان کجا برم دنبال ابی عبدالله بگردم. همینطور که تو کوچه های مدینه داشتم میرفتم، دیدم ابی عبدالله داره سراسیمه میاد، اونم داره گریه میکنه. حسین جان کجا بودی؟ خیلی وقت دارم دنبال شما میگردم. آقا جان شما چرا دارید گریه میکنید؟ صدا زد فز جان، الان سه روز خواهرم زینب رو ندیدم. گفت برو انتظار تو میکشه خواهرت زینب. ابی عبدالله میگه اومدم وارد حجره شدم، دیدم خواهرم انقدر گریه کرده خوابش برده. یا ابا عبدالله، گفتم چیکار کنم؟ آفتاب داره بر صورت زیبای خواهرم میتابه. گفتم چیکار کنم؟ آفتاب صورت خواهرم رو خراب نکنه. این عبا را در آوردم، سایبان صورت خواهر کردم. تا وقتی سایبان درست کردم، دیدم خواهرم از خواب بیدار شد. صدا زد داداش حسین اومدی، خوش اومدی، میبینم برام سایبان درست کردی، ایشالا کربلا برا تلافی کنم، ایشالله برات کربلا سایبان درست کنم. اما چه سایبانی درست کرد؟ آی غیرت یا بسم الله، تا شد صدای فاطمه از پشت در بلند. زینب شنید و گفت که ای وای مادرم، آمد بلال تا که بگوید از آن نشد. زینب دوید و گفت که ای وای مادرم، ماجرا گذشت و به گودال قتلگاه زینب رسید و گفت که ای وای مادرم، که ای وای مادرم، ای ناموس دارا گریه کنان، سادات منو ببخشن. امام حسین ابوالفضل از شما معذرت میخوام، از سینه برادر خود تیر خصم را
زینب کشید و گفت که ای وای مادرم، هر کی که داره عشق میریزه صدای منو میشنوه، این یه بیت و به نیت فرج گریه کنیم. یا ابا عبدالله داغ حسین دید چو آمد به قتلگاه، زینب خمید و گفت که ای وای مادرم، که ای وای مادرم، من اینجا یه پرانتز باز کنم. وقتی رسید کنار گودال، یا ابا عبدالله اون صحنه را دید برادر گوشه مقتل. یا ابا عبدالله یه جمله خطاب کرد زینب به مادرش، خطابی کرد زینب مادرش را. یا ابا عبدالله خطابی کرد زینب مادرش را، ببین دیر آمدی بردن سرش را، ببین دیر آمدی بردن سرش را. ای حسین، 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 اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد و آخر تاب لگو على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جادت الحسين و شاید و باید و تابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي علت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ولا جعلك الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مخجهم دون الحسين عليه السلام. اللهم لعن الجبت والطاغوت لعنا وبيلا دائما لا يفوت، بنية الشفاية همه مريضان. وبقم يا علي مدد، يا رحمة الله الواسعة، يا عزيز الله، ويا باب نجاة الأمة، اللهم اشف مرضانا. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وفقنا للبكاء والنوح والنياحة على الحسين وعلى أمه زهراء. خدا رو شکر میکنیم که توفیق به ما داد که مجلس روزه داشته باشیم و گریه کنیم، نوحه کنیم بر مصائب آل الله صلوات الله علیه اجمعین. امیدواریم اول به امضای آقا بقیت الله الاعظم عجل الله تعالی فرجه الشریف رسیده باشد، که اگر امضای حضرتش نباشد که، و پس از آن مقبول درگاه شما بیننده های محترم، شما عزیزان اهل بیت.
حقیقتاً با اعتقاد کامل عرض میکنم شما عزیزان حضرات اهل بیت هستید و اهل بیت نظر عنایت خاصه دارد به شما که اجازه میدهند برای مادرشون صدیقه طاهره صلوات الله علیها گریه کنید. قطعاً و بلا شک هر چشمی اجازه گریستن بر مصائب ناموس الله ندارد. عرض کردم بازم عرض میکنم همطور که میبینید بیننده محترم رفقای شبکه جهان امام حسین علیه السلام تا این لحظات از شب تمام تلاشمون هست که مجلس روزه را در خانه های شما اقامه کنیم و الحمدلله موفق هستیم. حالا ولی شرکت شما در مجالس روزه آقا سید الشهدا صلوات الله علیه، روزه بیبی دو عالم صدیقه طاهره صلوات الله علیها موضوعیت خاصه دارد. یعنی حضور پیدا کنید تو مجالس صدیقه طاهره، بودن شما در مجالس صدیقه اثر وضعی هم برای خود شما و هم برای اطرافیان دارد. انشاءالله ایام شهادت است دیگه، گوشه و کنار تمام شهرها الحمدلله قافله های عزاداری بین کوچه و برزن و خیابان هست، حتما شرکت کنید، نگذارید این حق از صدیق طاهره صلوات الله علیها به گردن محبین و شیعیان بماند. انشاءالله شرکت میکنه و نزد فرزندش خلف صالحش بقیت الله اعظم عجلال تعالی فرج و شریف سر بلند خواهیم بود انشاءالله. من همینجا دعا میکنم هر عزیزی که ذره ای حتی برای صدیقه طاهره و مجالس حضرتش زحمتی بکشد، مایه ای بگذارد و موقفی داشته باشد، حضرت سید الشهدا تذکره کربلای او را به همین زودی ها امضا کند و اجازه بدهند بیاین زیارتش و بین الحرمین قدم بزنید انشاءالله. مریض زیاد سفارش شده، گرفتار زیاد است همونطور که میدانید. برای همه دعا کنید، ما را هم از دعای خیرتون فراموش نکنید هر جا هستید. یا علی مدد، خدا نگهدار. حق تو خوردن تو روز روشن، اما باز آروم نمیمونم، دنیا رو رو سرشون خراب میکنم. قربت روز منو سیاه کرد، تو بخند یادم میره قمونده، تو بخواب قصه ها رو جواب میکنم، قصه ها رو جواب. توی امام و من فدایی، برا منم سخت جدایی، با این که هست این رهایی، اون که تو رو کنار گذاشته ببین، اون که تو رو کنار گذاشته ببین، بذر نفاق و کاشت تو با بدین. وا ویلا وا ویلا، مظلوم عالم وا، مظلوم علی غریب، مظلوم رزيت كربلا وصوت العقيلة تجول بخاطري ودمعي أسيلة، حراير كربلا حزن الفواطم تدور بضاميري دمعي أسيلة.